درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون، کانال بهار عسکری آکادمی، و خیلی خوشحالم از اینکه قراره این آموزش فوق العاده ساکورا بافی رو در اختیارتون قرار بدم. بچه‌ها من توی این کانال هم آموزش قلاب بافی براتون دارم و هم ساکورا بافی. هنر ساکورا بافی یک هنر اصالتا ژاپنی هست که توی آموزش سبد نیم دایره ساکورا بافی من کامل در رابطه با متریالی که شما نیاز دارید برای استفاده و اینکه از کجا میتونید تهیه کنید، چطور برش بزنید، تمام نکات رو از صفر بهتون گفتم. پس وقتی که این آموزش رو دیدید خواستید شروع کنید، حتما آموزش سبد نیم دایره رو هم ببینید، چون اون بیس کارتون هست. اصلا گفتم چطور این نوارها رو صاف بکنید و اینها، دیگه تکرارش برای بقیه دوستان خسته کننده میشه و این بیس ساکورا بافی رو من از صفر براتون توی آموزش سبد نیم دایره ساکورا بافی گذاشتم که حتما از تو همین کانال نگاهش کنید و دیسکریپشنش رو هم بخونید. برای بافت این سبد بسیار جذاب ساکورا که اسم این بافت مدل اسکاندیناوی هست، شما 8 تا نوار ساکورای 40 سانتی نیاز دارید و قسمت ارزش رو هیچ کدوم از این نوارها رو کات نمی کنید، همینطور که توی کلافش به دستتون میرسه فقط سایز 35 تا 40 سانت اوکی هستش، این رو کات میکنید. خب و 8 تا لازم دارید برای قسمت بافت بدنه. برای قسمت لبه کار شما میتونید از یه رنگ دیگه استفاده کنید که من برای این قسمت میخوام از نوار ساکورای دو رنگ استفاده کنم که فکر کنم خیلی بافت و قشنگ میکنه. خب حتما اسپری آب کنار دستتون باشه برای استحکام سازی. چسب چوب رو نیاز داریم، همچنین گیره لازم داریم و دستان هنرمند. قبل از اون که بریم آموزش رو شروع کنیم حتما این کانال رو سابسکرایب کنید بچه‌ها. آموزش کیف خیلی خوشگلم براتون ساکورا بافی گذاشتم، چند تا سبد خوشگل بافت‌ها رو گذاشتم، حتما ببافید و عاشق این هنر بشید. برای اینکه ما باف رو شروع بکنیم من نوارها رو وسط علامت زدم، مثلا این 40 سانت هست، 20 سانتش این طرف، 20 سانت این طرف، وسطش رو با مداد علامت زدم که بتونم راحت‌تر بافتم رو انجام بدم. خب برای بافت ما همونطور که گفتم این خطوط رو لازم داریم که بتونیم چیدمان رو انجام بدیم. ما 8 تا نوار داریم، 4 تا از نوارها رو باید به صورت عمودی و 4 تا از نوارها رو به صورت افقی باف بزنیم. خب نوار عمودی رو ببینید این خطش اینجاست، خب این خطی که کشیدم اینجا میذارم و نوار افقی رو میبرم زیرش و ببینید اینجا میذارم. خط نوار افقی رو اینجا قرار میدم. خب یعنی خط نوار افقی اینجاست، وسط نوار افقی اینجاست و وسط نوار عمودی زیر این قرار میگیره. چرا؟ چون 2 تا باید اینجا افقی بذارم، 2 تا این طرف بذارم که در انتها کوتاه بلند نشه. خب حالا کامل من چیدمان رو انجام میدم، باز هم براتون توضیح میدم، نگران نباش. خب الان یه دونه نوار عمودی داریم که روی این نوار قرار گرفته. میخوام بیام یه دونه نوار عمودی زیر قرار بدم به این صورت. ببینید اینو زیر قرار میدم این شکلی و ببینید خطی که داره اینجاست. خب حالا یه دونه نوار افقی باید بیام و این زیر قرار بدم. پس ما اینطوری بافتمون رو انجام میدیم. شما وقتی که بافتو ببینید بعد میتونید به راحتی خودتون اینها رو چیدمانش رو تغییر بدید. ببینید بچه‌ها من میام این نوار رو از زیر این میذارم و میاد روی این. ببینید اینجوری الان این بافتمون به این شکل قرار گرفت. خب برای اینکه بافتمون سر جاش قرار بگیره آب میزنم یه ذره بهش که اینطوری به محکم تر میشه. خب الان ببینید این نوار زیر این نوار و روی این نوار قرار گرفته، روی این قرار گرفته. این نوار هم روی این نوار و زیر این نوار قرار گرفته. اینها برعکس تو هم تنیده شدن، درسته؟ حالا میام یه دونه دیگه نوار اینجا میذارم، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا. خب نوار بعدی باید برعکس این باشه. این الان اینجا زیر و رو. حالا این نواری که میخوام بذارم باید روی این بذارم و زیر این. خیلی راحته بچه‌ها، یعنی دیگه از این آسونتر به نظرم بافت نیست، چون سایزش هم کوچیکه. یکم بزرگتر بشه خب پیچیده تر میشه. خب اینم از این. ما الان 3 تا نوار اینجا داریم.
حالا میام یه دونه دیگه هم میذارم بشه 4 تاش کامل بشه. این رو الان این روه و بعد رفته زیر. حالا اینی که میخوام بذارم میره زیر بالایی و روی نوار پایینی. خب نوارهای عمودیم چیده شدن. برای اینکه محکم تر بشن آب میزنم. بچه ها ببینید نوارهای ساکورا رو شما کامل میتونید زیر شیر آب بگیرید. بعضی از بافت ها بعد از بافت اصلا کامل باید خیس بشه فرم بهش بدید، مثل بافت هایی که حالت خمره‌ای داره و گل بافته میشه و بعضیاتون نگرانی که اینها خراب نشن، هیچ اتفاقی برشون نمیافته. توی چسب چوبتونم اگر یه قاشق ماده آبگریز نانو کاور بزنید خیلی اوکی هستش، محکم میشه چسبتون و ضد آب میشه. خب حالا ببینید من الان میخوام یه دونه نوار افقی اینجا بذارم، این نوار افقی هم اینجا بذارم. خب به چه صورت باید بافت بزنم؟ این بافتا باید تو هم تنیده بشه دیگه، درسته؟ الان ببینید این قبلیه هر چی بود من برعکسش میبافم. الان این قبلیه زیر این بوده، رو زیر رو. حالا من باید بیام رو زیر رو زیر. رو یعنی چی؟ یعنی این رو روی این نوار قرار میدم، زیر این نوار، روی این نوار و زیر این نوار. خب و این رو تا جایی که میتونید به این بخش بچسبونید. ببینید خط وسط هم اینجاست و وقتی که شما بافتو میزنید ببینید اینها همه در یه امتداد هستن. این طرف هم اینطور، اینجا هم همینطور، اینجا هم همینطور. خب حالا برای اینکه این فیکس بشه اسپری آب میزنیم. کفی بافتش خیلی آسونه، دیواره آسونه و دقتتون رو بیشتر کنید. خب حالا میایم اینجا. الان ببینید گفتم اینو بخوام بذارم باید برعکس این بافته بشه که بافت به هم تنیده بشه دیگه، درسته؟ الان اینو باید زیر این، روی این نوار، زیر این نوار و روی این قرار بدم. زیر رو، زیر و رو و این خطش میفته وسط. خط رو برای وسط گذاشته بودیم دیگه به این شکل. الان کفی کار بافته شد. پس ما اول یک کفی مربع داریم و بعد این بافت رو میایم و به هم توی دیواره میتنیم. خب برای اینکه بافتمون محکم بشه الان نیاز به چسب داریم. تمام نوارهایی که رو هستن رو میدیم بالا و چسب میزنیم زیرشو به این صورت. نوارهایی که بالا هستن رو چسب، این نوار بالاه برش میگردونم و چسب میزنم. چسبم هم یه ذره خوش شده باید با یه سوزن. خب این بالا هست، چسبش میزنم. این چسب رو میزنیم که نواره دیگه تکون نخوره موقع بافت دیواره، وگرنه توی استحکام کار اصلا تأثیری نداره. چون وقتی این بافت به هم تنیده میشه شما الان ببینید این الان چسبش هیچ تأثیری توی زیبایی کار نداره. حتی اگر شسته بشه هم این اصلا باز نمیشه. فقط لبه کار که چسب میزنی این احتمال داره موقع شستشوی یه ذره ول کنه، با دستتون اینطوری دوباره میچسبونی میذارین خوش بشه. به همین آسونی و عالی. تازه خیلی از بافت ها رو همونطور که گفتم به خاطر اینکه محکم تر بشن ما میایم و خیسش میکنیم، چون نوارهای ساکورا ماده آبگریز داره داخل خودش و اون ماده و چسبی که توشه با خیس شدن یه ذره ول میشه و این بافت رو به هم بیشتر میچسبونه. ساکورا بافی هنر بچه ها ژاپنی. از دوستانی که تازه دارن این ویدیو رو میبینن یا برای اولین بار این ویدیو رو اصلا ساکورا بافی آشنا شدید، توی یوتیوب معرفی شده این ویدیو بهتون، این یه هنر ژاپنی هستش. متریالش رو از چین وارد میکنیم و میتونید از سایت خودم متریال ساکورا بافی رو بگیرید، حتی چسب چوب و اون ماده‌ای که بهتون گفتم نانو کاور یا ماده آبگریز مرحله 2 توی سایتم baharaskari.com هست که میتونید تهیه کنید. خب من اینا رو چسبیدم. حالا بچه برای بافت اسکاندیناوی ما باید این مربع رو این شکلی بیایم. ببینید دو تا از این نوارها
و 2 تا از این نوارها رو اینجوری با خطکش یا با یه چسب از این چسبایی که اینطوری هست، من ترجیح میدم با خطکش و خودکار این کار بکنم، ولی حالا این چسب سخت باز میشه، ببینید، یا بیان با چسب علامت بزنید. من ترجیح میدم با مداد این کار رو بکنم. خب مثلا اینطوری من بیام توی این قسمت، خب اینو چسب بزنم که بعد بتونم خمش کنم. خب شما میتونید از این چسب کاغذی هم استفاده کنید، ولی من با مداد و خطکش راحت تر هستم. برای این کار خطکش فلزی خیلی به کارتون میاد، چون وقتی میخوان کار رو خم بکنید و دیواره رو شروع کنید به بافت زدن، ببینید 2 تا از این قسمت 2 تا از این قسمت رو اینطوری به صورت اوریب خطکش رو میزنم و خطش رو میکشم. حالا اینو خیس کردم، نمیخوام خیلی پررنگ بشه، ولی خب کشیدم. امیدوارم شما ببینید. حالا از این قسمت وسط این قسمت که این 2 تاست و وسط این قسمت میام دوباره یه خط میکشم. بچه‌ها این خطی که میکشم برای تا کردن این بخش هاست، چون بعد تا میکنیم و بافت رو در هم میتنیم، زیر و رو میبافیم که بهتون میگم. و جذابی این بافت به همین فرمیه که توی دیواره داره. بافتش با تمام بافتایی که قبلا داشتیم، زیر و رو و پیچ و نمیدونم بافت موجی و اینها، خیلی متفاوته. این آموزش کوچولوه ولی خیلی تکنیک جذابی داره. من خودم عاشق این مدل بافتا به این صورت. خب حالا این خطکش رو میذارم بچه ها، خب به این صورت، و بعد میام این قسمت رو میگیرم و تا میکنم. ببینید این رو قشنگ تا میکنم و اینجا هم میتونم چسب بزنم که این تکون نخوره. یه ذره اینطوری چسب بزنم در امتداد خودش دیگه، اینطوری. خب اینو تا میکنم و رهاش میکنم. اینو گیره میزنم که این چسبه به چسبه فعلا. حالا میام این قسمت، این 4 تا رو با هم تا میکنم، این 2 تا و این 2 تا. خب اینطوری خطکش رو میذارم به این صورت و تاش میکنم. این هم باید تا بشه از اینجا، این شکلی تا میکنم. به این صورت اینم تا میشه. خب اینجا اینم چسب بزنم اینجا که بهتر بمونه. ببینید این شکلی. الان من 2 تا نوار اینجا دارم، توی این بخش 2 تا نوار اینجا دارم. ببینید تاش میکنم و گیره میزنم که این چسبش بمونه. خب حالا این 2 تا، این 4 تا عملا اینجا خطکش رو میذارم، اینا رو تا میکنم. ببینید این 4 تا رو دستمو میذارم زیر 4 تا و خمش رو میکنم تا همین زاویه که هستن. خب این شکلی راحت ترین، گیج نمیشید. خب اینم تا شد، درسته. حالا میام این قسمت آخر، این 2 تا و این 2 تا رو که خط کشیدم، این خط کشی بهتون کمک میکنه که گیج نشید، مخصوصا اگر بار اولتون هست که این باف رو میزنید. خب ببینید به این صورت. حالا اینا رو ما تا کردیم و به این شکل داریم. خب الان بیاین همه رو اینطوری بیاین تو دیواره، نمیخوام گیجتون کنم، ولی ما الان کفی این شکلی داریم و بعد دیواره رو این شکلی داریم. خب ببینید بچه ها، من وقتی اینو تا کردم، خب توی این قسمت که خط داریم میام توی گوشه ها. ببینید 2 تا از این بخشی که به صورت اینطوری دارم، این گوشه، ببینید این گوشه کارمه، یعنی کجا میفته؟ دقیقاً اون قسمت تیزی مربع. خب قسمت تیزی مربع میاد و با هم بافته میشه. الان من این قسمت رو که خم کردم
میام و میبافمش. یعنی چی بافتش؟ یعنی این که ببینید بچه ها، از یه گوشه شروع میکنم بافتن، از این وسط جایی که تیزی کارمون هست توی اون مربع شروع میکنم به بافتن. این الان از این گوشه ببینید اینجا 2 تا دارم، اینجام 2 تا تو دستم، خب، و اینجا تیزی کارمون هست، میبینید؟ خب من میام یه دونه از این طرف انتخاب میکنم و این الان اگر بخوام باف بزنم باید برعکس این نوار باف بزنم. میخوام این نوار رو ببرم توی این قسمت باف بزنم. این نوار چجوریه؟ این نواری که اینجا دارم چون میخوام در امتداد این بافتش رو بزنم، این الان رو زیر روه، یعنی زیر این نوار. من الان باید اینو رو ببافم و بعد ببرمش زیر این نوار. خب ببینید این شکلی. حالا نوبت این نوار هستش. این نوار باید بیاد رو، برعکس این نوار میشه رو زیر رو. ببینید رو زیر و رو اینجا. خب این نوار رو اینجا باف زدم. حالا این رو اینجا گیره میزنم، فعلا نگهش میدارم. امیدوارم گیج نشه بچه‌ها، خیلی آروم توضیح میدم که همتون خوب متوجه بشه. حالا میام این گوشه دیگه، ببینید توی این مربع این گوشه، خب برای همین من با مداد اینو کشیدم. 2 تا از این گوشه و این 2 تا رو میخوام ببافم. خب فعلا به این 4 تایی که الان باف زدیم کاری نداریم، میتونیم این باف رو بعداً ادامه بدیم که قدش بلندتر بشه. من این 4 تای گوشه رو دستم میگیرم، دوباره اینو شروع میکنم به بافتن. این از این طرف اگر بخوام بشمرم 3مین نوار میشه. خب و باید برعکس این نوار ببافمش، یعنی بیارمش روی این و زیر این قرار بدم، این شکلی. خب شما فقط به این نوار الان نگاه کنید. خب نوار بعدی رو باید زیر این و روی این قرار بدم. ببینید زیر و رو به این صورت. ببینید چقدر بافتش جذابه. اصلا آدم نمیدونه که اون کسی که اینو طراحی کرده چقدر باهوش بوده. خیلی خوشم میاد وقتی به بافتای پیچیده، حالا تو هر مدلی من نگاه میکنم و بافتشو میزنم، میگم اون نفر اولی که اینا رو خلق کرده چقدر خلاق بوده. ما واقعا کار خاصی انجام نمیدیم. اینو که بافتیم، حالا میایم ببینید این 4 تا رو باف زدم تو هم. حالا میام این 4 تا رو انتخاب میکنم، 4 تای بعدی که توی گوشه هستش. خب اینو میام روی این و زیر این قرار میدم اینجا و بعد اینو باید ببافم، میام زیر این و روی این قرار میدم. خب اینجا این یه کمی پیچ خورده، صافش کنم. خب ببینید ما دقیقاً این باف رو برای 4 کنج داریم انجام میدیم. خب و گوشه رو با دستمون حالت میدیم. ببینید این شکلی. خب 4 تای دیگه میمونه. اون 4 تا ما با هم باف زدیم. خب 3 مرتبه این کار رو تکرار میکنیم. الان ببینید 1 2 3 4 تای این بافته شد. حالا 4 تای دیگه داریم. اگه بچه‌ها به هم ریخ اصلا هول نکنید. ببینید اینا این شکلیه. خب ببینید اینا این شکلیه. الان بیام 3می رو اینجا روی این قرار بدم و گفتم برعکس رج قبلشه، رو و زیر. خب این شکلی و اینو اینجا میذارم که این فرم زاویهش حفظ بشه. ببینید حالا بعدا اینا رو درست میکنم. خب رو و زیر و این یکی الان روی این زیر و رو. ببینید زیر و رو این شکل. ما الان بافت اولیه‌مون رو انجام دادیم. هنوز کار داره این بافت، باید هی تو هم تنیده بشه. شاید براتون بچه‌ها یه ذره پیچیده باشه. چند بار این ویدیو رو نگاه کنید، بعد که شروع کنید به بافت خیلی کاملتر دستتون میاد. خب ببینید من الان کفی کارم مربعش تشکیل شده. خب و چون خیلی خیسش کرده بودم باید الان با دستم فرم بدم. اینها رو گوشه هاش رو ببینید دارم الان با دستم این گوشه ها رو فرم میدم که فرم کفی تشکیل بشه و تا جایی که ممکنه اینا باید کنار هم و صاف باشن. خب بعدم اینو بیشتر فرم هم میدم. خب حالا ما الان یه بافت تو در تو پیچیده داریم. خب و من باید بافتم رو ادامه بدم. بافتم رو زیر و رو باید تو همین زاویه هایی که هستن، اینا که این طرفه ببافم، اینا که این طرفی ببافم و تا جایی که نوارام جواب میده قدش رو باف میزنم. خب همونطوری که گفتم شاید یه ذره پیچیده بیاد به ذهنتون،
ببینید بچه ها، من الان اینجا 4 تا نوار دارم توی این گوشه که با هم بافته بودم. حالا این نوارها باید بیاد در امتداد این نوارها و روی این نوارهای دیگه بافته بشه که بافتم بلند بشه دیگه، این شکلی بره تو هم، این شکلی. خب نمیتونم که تو همین مرحله اینا رو رها کنم، بافتم کامل نیست. خب کاری که میکنم، این نوار الان رهاست، باید چطور ببافمش؟ دقت کنید، این الان اینجا زیر بوده، زیر این نواره، روی این نوار قرار میگیره، زیر این نوار و روی این نوار. پس من اینو میبافم. ببینید رو، زیر این نوار و روی این نوار و اینجا یه بافت بیشتر. الان ببینید این بافتش تکمیل شد تا اینجا. فعلا اینو میذارم. حالا این نواره رهاست، اینو باید چیکار کنم؟ این الان روه، زیر این، روی این میاد و روی این نوار و میره زیر این نوار. اینم بافتم. خب به این صورت. تازه من اینو پیچیده تر نکردم. ما توی این بافت نوارها رو باید کوتاه بلند چیدمان کنیم، یعنی تو اون بافت کفی بعضیاش کوتاهه بعضیش بلنده که خیلی نوارا اسراف نشه. ولی به خاطر اینکه من نمیخواستم خیلی این بافت رو برای شما سخت بکنم این کار نکردم، همه نوارها رو 40 سانتی برش زدم. خب حالا اینو بافتم. الان این نوارا رهاست. ببینید شما به هر طرف که دلتون بخواد میتونید بافت بزنید. الان این نواره رهاست، زیر این نواره، این نوار ببینید زیر این نواره باید بیاد در امتداد این نوارهایی که اینجا داریم. ما الان اینجا 4 تا نوار داریم دیگه، درسته؟ میارم روی این نوار، زیر این نوار قرار میدم. خب روی این نوار و زیر این نوار. شما دونه دونه این نوارا رو شروع میکنید به بافتن. خب ببینید اینجا یه گیره میزنم، این طرف داره بافتش تکمیل میشه، میرم این طرف. خب ببینید این نوارها الان یک کمی اینو من چسب زدم، نه من اینو چسب میزنم، چسبشو رها کنم. خب ببینید بچه ها، من الان اینجا این نوارا رو رها دارم، این نوارم رهاست. خب باید اینام رهاست، اینام باید بافته بشه. خب میام به ترتیب میبافم دیگه، هر کدوم دستم اومد میبافم. ببینید الان اینو میبافم، اینی که به این طرف هست که منظم تر بافت انجام بشه. رو، خب زیر. ببینید وقتی میره زیر این بافت قبلی رو بوده و اینها چون که برعکس هم میشه، بافت زیر و رو، این قشنگ تو هم تنیده میشه. خب الان اینجا روه، زیر، رو. خب بعد میاد. ببینید من در امتداد هر نواری که به این سمت هست رو دارم بافت میزنم. این زیر و روی این قرار میگیره. این گیره رو باز میکنم میذارم اینجا. خب فکر کنم دیگه بافت تا همینقدر کافیه، چون بعد من اینا رو برش میزنم. خب حالا اینجا الان نوار رها داریم. ببینید این الان وله. بعد چیکار کنم؟ زیر، رو، در امتداد روی اینا باید ببافم. رو، زیر، رو. ببینید رو، زیر و رو. خب اینو بافتم. این گیره رو باز میکنم اینجا میذارم. حالا این یکی رهاست. خب اینجا زیر بافته شده، میاد روی این نوار و زیر این نوار قرار میگیره به این ترتیب. خب این نوارم رهاست. خب روی اینه، میره زیر این و روی این. خب این نوارا همه الان این وله. خب الان اینجا زیر این بوده، روی این، بعد زیر این، اینطوری. خب حالا بعد آخر هر چقدر قدش شد ما اینا رو صاف میکنیم، کات میکنیم. الان اینجا این نوارا رهاست. الان فکر کنم دیگه کامل داریم متوجه میشید. این ویدیو رو بچه‌ها چند بار ببینید. خب الان این رهاست، اینجا زیر بوده، میاد رو، میره زیر این نوار. ببینید نوارا به ترتیبه، روی این نوار، زیر این نوار، روی این نوار قرار میگیره، روی این نوار بعدی. ببینید این گیره رو باز کنم، اینو میکشم میاد سر جاش. خب یه ذره الان ظاهرش داره بهتر میشه و قابل درک تره، مثل پازل میمونه، خیلی باحاله. خب این الان رو، زیر، روی این نوار، زیر نوار بعدی. ببینید نوارا به ترتیب دیگه، بعد روی این نوار و میره زیر این نوار قرار میگیره. این گیره رو باز میکنم میاد اینجا. این خیلی وله. ببینید زیر، رو، زیر، روی این و زیر این.
و بافتمون به این شکل شد. ببینید بچه ها، اینا رو میتونید همینطوری مرتب کنید، بعد تصمیم بگیرید که تا کدوم نقطه میتونید نگه دارید و بعد بقیهش رو کات کنید. ببینید من الان اینا رو زیر و روش رو مرتب میکنم، بافتش رو خب اینم همینطور. حالا توی قسمت کف بچه‌ها این نوارها رو میای شروع میکنید هل دادن و کنار هم قرار دادن. خب ببینید من این قسمت کفی رو اینجوری میکنم، میام مربعش رو با دستم فرم میدم و چون خیسه الان خیلی خیسش کرده بودم و یک کوچولو ثبت میکردم. خب اینو الان اینطوری دارم. حالا شروع میکنم این نوارها رو میام و به هم نزدیک میکنم. ببینید وقتی نوارها رو نزدیک میکنید فاصله به حداقل میرسه و توی این بافت هرچه فاصله نوارها و این سوراخ‌ها کمتر باشه بافت حرفه‌ای تری دارید. خب پس به خاطر اینکه این بافت رو داشته باشید باید اینجا زمان بذارید و حوصله. خب اینا رو هل بدید به سمت پایین تر، خیلی فشار ندید که باز تو هم تنیده بشه، ولی ببینید به یه مرحله ایدئال از بافت که رسیدید و انسجام شما میاین و خیسش میکنید که سر جاش بمونه. ببینید این الان به نظر من، ببینید این تیکه ها رو هل میدم، اینو اینجا میذارم، نمیخوامم زود خیسش نکنید خب به خاطر اینکه میچسبه بعد سخته فرم دهی. خب اینو به اینجا میرسونم، بعد گیره میزنم، هنوز زوده خیس کردنش، بذارین همش رو اوکی کنم بعد خیسش میکنم. خب این رو هم به همین ترتیب شروع میکنم. اینها رو هر کدوم باز شد خیلی راحت میتونید سر جوش بذارید، مثلا نگران باز شدنشون نباشید. یه قشنگ گفتم این بافت کم پیچیده به نظر میرسه، تا وقتی شروع نکنید به بافت خودتون متوجه نمیشید. یه بافتیه که ما اومدیم از گوشه شروع میکنیم تو هم تنیدن و اولش خیلی به هم ریخته به نظر میرسه، ولی بعدش بافتتون انسجام میگیره و از نظر ذهنی نقشه ذهنی براتون ایجاد میشه. یه بار بافت بزنید. گروه رفع اشکال هم که داریم، میتونید توی گروه اگر مشکلی داشتید سوال بپرسید. برای اینکه عضو گروه رفع اشکال اون بشید میتونید توی اینستاگرام من رو دنبال کنید و از طریق لینک هایی که میذارم یا توی پست هایی که میذارم اون لینک ها رو وارد بشید و سوالی دارید طبق قوانین گروه از هم بپرسید. خب ببینید بچه ها من این قسمت بالا رو از اینجا کات میکنم ها. اینا رو الان دارم منسجم میکنم که بافتم مرتب بشه. حوصله گفتم باید این قسمت به خرج بدید تا جایی که میتونید اینو منظم کنید. الان ببینید این اینجا باید بیشتر به طرف پایین هدایت بشه. این ترتیب. خب ببینید این الان سبد اسکاندیناوی من داره شکل میگیره که حالا جا قلمی بهتره بهش بگم. بعد از اینکه این کارو کردید اینو اسپری آب میزنیم. من هنوز هم جا داره ها که اینا رو یه ذره هل بدم به طرف پایین تا هنوز خیلی خیسی واردش نشده این کار انجام. خب ببینید انسجام کار خیلی مهمه. حالا فکر کنم اوکی شد بافتم. بله اینجا یه ذره بیشتر، بعد خب اینو اینجا به این صورت. خب حالا بچه ها ما میخوایم اینو کور بکنیم یا کات بکنیم. برای اینکه کاتش بکنیم میایم میتونیم لبه کار رو از این چسبه بزنیم. خب از جایی که به این صورت نگاه کنیم، من اینجا حدوداً اگر بخوام کاتش کنم اینجا میتونم، فقط باید خط صافی باشه. خب اینو فعلا میزنم اینجا در امتداد یه دایره. ببینید
و بعد اینها رو قیچی میکنم، ولی الان شما قیچی نکنید. بذارید من توضیحات رو بهتون بدم. خب اینو اینجا زدم، یک کم کج زدم. خب مهم نیست، بعد خط رو درست موقع برش و اینها درستش کنم. خب ولی قبل از اون میخوام کم کفی رو فرم بدم، چون که کفی من یه ذره اینجا این نواره تو هم رفت. ببینید از درفشم استفاده میکنم. درفشم توی سایت هم هستش، میتونید تهیه بکنید. پس نگران هیچ ابزاری که شما نداشته باشید نباشید. اینو اوکی میکنم. خب مرتبش میکنم. همونطوری که گفتم تو این مرحله اصلا اشکالی نداره. شما هر چقدر وقت بذارید کارتون تمیزتر و بهتر میشه. خب اصلا نگید که من حرفه‌ای نیستم چرا اینطوری شد. حتی اگر 10 تا خراب بکنید 11میش درست میشه. ببینید من برای اینکه این قسمت رو صاف کنم از خطکشم هم میتونم استفاده کنم. ببینید با خطکشم اینو هول میدم و اینجا این زاویه‌اش رو درست میکنم. چون خیسه الان میتونم این کار رو انجام بدم، فرمش بدم و اوکی نسبتا خوبه. حالا اگه نمیخواستم آموزش رو ضبط کنم یکم دیگه باش برمیرفتم. خب حالا کاری که میکنم بچه‌ها، قیچی عزیز رو برمیدارم و شروع میکنم قیچی کردن. ببینید میخوام این تیکه نوار بچسبونم. خب پس شروع میکنم از این خطی که اینجا اومدم و چسب زدم یا با مداد کشیدم. البته چسب بذارید بهتره، مخصوصا اگر مبتدی هستید که اگر باز شد یهو گیج نشید. خب یه چسب نواری چیزی بزنید. من چسب کاغذی زدم که اینها ببینید اصل بافت اسکاندیناوی طوریه که شما این بافتا رو نوارها رو عقب جلو میچینید که موقعی که میخواین قیچیش بکنید خیلی این نوارا کوتاه بلند نباشه که حروم بشه. ولی من اینو این شکلی به شما آموزش ندادم، دلیلش این بود که خیلی گیجتون میکرد بخوام اون مرحله حرفه‌ایش هستش. خب حالا همین کوچولو رو ببافید، چون که پیچیده است بافتش بر کسی که دفعه اول یاد میگیره کوچولو هست ولی درد سرای خاص خودشو داره. خب نکته مهم سایز این جا قلمی یا هر چیزی که میخواین اسمشو بذارین هست، چون که ما با قدش رو توی همه نقاط اندازه بکنیم. ببینید مثل بامبو شد، رنگش هم نسکافه‌ایه، یه جوری حس ظرفای بامبو میده، ژاپنیه. خب ببینید من الان اینو اینجوری میکنم. اونهایی که نیاز به هول دادن داره رو قشنگ مشخص میشه. بیشتر هولشون میدم که حباب نداشته باشه یا فضای باز نداشته باشه. پس توی این مرحله میتونید اصلاحیش رو انجام بدید. ببینید به این صورت. بعد اگر دلتون بخواد میتونید اینو مربع کنید یا همینطور گرد استفاده کنید. خب یعنی بدنه رو میتونید حتی مربع کنید، ولی من میخوام بدنه گرد باشه. خب بهش فرم میدم و بعد طوری باید بچه‌ها این اندازش باشه که توی همه قسمت های لبه خطکشو بذارم خب رو زمین و نگاه کنم. ببینید بعد اینو بچرخونم و ببینم که این خطی که دارم توی یه سایز باشه. خب به این صورت. خب اینو سایزش میکنم، اینطوری هم میذارم، اوکیش میکنم. هرچی وقت بذارید برای این بافت که این منسجم تر بشه خب خیلی بهتره. من خیلی الان وقت ندارم، میخوام که فقط زود این آموزش تموم بشه، برای همین تا همینجا به نظرم خوبه. خب حالا ما میتونیم بیایم اینجا و قبل از اینکه چسب رو باز کنیم یه تیکه نوار به اندازه دور تا دور این و یکم بزرگتر بیایم و من این منگنه این نوار رو حلقه رو باز کنم. من تا حالا از این مدل استفاده نکردم بر بافتی، برای لبش به نظرم خیلی قشنگ میشه. ببینید جالبه.
خب من میام دور تا دور این رو اندازه میزنم. خب و اندازه 4 سانت یا 5 سانت بلندتر برشش میزنم به این صورت. خب بعد میام ببینید بچه ها لبه کار رو گرد میبرم که قشنگ بشه، مثل یه بندینک بشه. خب حالا میام و این چسب رو میتونم باز کنم الان، چون که این چسبه به نوار ساکورامون نمیچسبه، خیلی جذاب نیست. تو این مرحله چسب رو باز میکنم و من از این چسب کاغذی دارم که نوار ساکورام رد چسب نیفته، مثلا چسب برق بخوای بزنی. و بچه ها ببینید نوار ساکورا رو طوری بذارید لبه کار که حدود نیم سانت از این نوار رو به بالا باشه، چون ما میخوایم این فضا رو بعدا پر کنیم. خب و شروع میکنم چسب زدن. توی این مرحله سریع این کار رو انجام بدید که ببینید که بافتتون باز نشه. خب چسب منم میذاره و همینطور که چسب میزنید کم کم میتونید نوار رو بچسبونید یا اینکه کامل چسب رو بزنید و بعد نوار رو بچسبونید. خب چون کوچیکه کامل میچسبونم، چسب میزنم، بعد نوار رو میچسبونم. خب و موقع چسبوندن نوار اینا رو میتونید سر جای خودش کم فاصلش رو کم بکنید. خب من میام از قسمت صاف نوار شروع میکنم به چسبوندن که بعد اون قسمت اوریل بیاد و روی این قرار بگیره. ببینید بچه ها طوری بچسبونید که اون قسمت نیم سانتی که گفتم اضافه بیاد در یک راستا باشه. خب این نوار رو ببینید این فاصله داره، میتونم قبل از اینکه چسب بزنم اینو هلش بدم. این کار رو بکنید کارتون خیلی تمیزتر میشه. اینو هل میدم ببینید. قبل از اینکه اینو کامل بچسبونید حتما مطمئن شید که این نوار در یه امتداد باشه، بالا پایین نباشه و کارتون رو خیلی جمع نکنید، در همون امتداد خود بافت. ببینید یعنی این محیط اندازه محیط بافتتون باشه، جمع نکنید دهانه رو. من اینو اول یه سایز بزنم که ببینم اوکی هست. با چشم مشخصه ها، ولی خب و میام این قسمت رو چسب میزنم. خب بچه ها حتما این دستمال هم کنارتون باشه، دستمال خیس که اگر چسب بیرون ریخت سریع تمیز کنید. البته این چسبایی که ما تو سایت داریم چسبای بیرنگ هستن، ولی خب این چسبید. خب ما این نوار رو همونطور که گفتم نیم سانت اینجا فضا داریم. خب و برای این نیم سانت میام به اندازه 3 ردیف تقریبا نوار ساکورا، یه نوار 3 ردیفه داخل میچسبونم. 2 تا نوار 3 ردیفه، ببینید چون ما اینجا 2 تا نوار داریم، 2 تا نوار 3 ردیفه این قسمت میچسبونم که این یه ذره فاصله ای که بین این نوار و این نوارهای داخل هست رو پر بکنه و بعد از داخل یه نوار دیگه توش میچسبونم. ببینید من میخوام داخلش رو نوار مشکی ساده کار کنم. خب و فقط بیرونش این نوار باشه. خب حالا این نوار 3 ردیفه رو میام و این لبه ببینید اینجا میچسبونم از داخل. خب اینو که چسبوندم دوباره یه نوار 3 ردیفه دیگه روی همین میچسبونم. خب چسب میزنم داخلشو به این ترتیب.
این قسمت برای تمیزکاری لبه است. ما این مدل سبدای اسکاندیناوی رو یه مدل دو مدل کور کردن دیگه هم داریم که یه مدل به صورت 7 و 8 هست، یه مدل به صورت لبه صاف هست. اون مدل ها هم توی این بافتا استفاده میشه که من فعلا اونا رو بهتون آموزش نمیدم چون اونا یه ذره شاید گیجتون کنه اگر مبتدی هستید. این آسون ترین و کوچولوترین مدل اسکاندیناوی رو خواستم بهتون آموزش بدم چون خیلیاتون کنجکاو بودید که این مدل بافت به چه صورته. این قسمت رو نوار رو تا جایی میرید که ببینید لب به لب اون نوار بتونید کاتش بکنید. خب اینو تست میکنم، هنوز یکم بلنده، یعنی باید قسمت خط اتصال مماس هم قرار بگیره، روی هم قرار نگیره مثل اینجا. خب این است. حالا یه دونه دیگه باید روی این بزنیم که این فضا پر بشه. خب این فضا باید پر بشه. دقت کنید که این حلقه بیرونی تکون نخوره چون من نذاشتم خوش بشه. اگر فرصت کنید که بذارید این خوش بشه بعد این کار رو انجام بدید خب بهتر. ببینید خب دوباره از همون جایی که نوار رو کات کردیم از اینجا دوباره، چون بعد اینجا میتونید لیبل بزنید بچه‌ها. برای لیبل زدن هم باید با دستگاه پانچ، اگر میخوایم پانچ کنید مثل من، با دستگاه پانچ سوراخ کنید از این دکمه های دو طرفه و با دستگاه پرس اینها رو پرس کنید اگر دارید. اگر ندارید که لیبل هم نزنید اصلا مهم نیست، میتونید بدوزید، سوراخ بکنید با سوزن و لیبل خودتون رو بدوزید بهش. همیشه دستمال مرطوب کنارتون باشه که دستتون چسبی شد سریع تمیز کن. خب ببینید دوستان خب به این صورت من کامل در رابطه با بیسیک ساکورا بافی همونطور که گفتم توی سبد نیم دایره توضیحاتی دادم. اگر اینجا دیگه نمیگم نوار رو چطور برش بزنید، چطور سه ردیفش کنید و اینها، به خاطر اینکه اونجا دیگه توضیح دادم و شما دائم توی هر آموزش نیازی نیستش که در رابطه با بیسیکش صحبت بکنیم. لطفاً برید سبد نیم دایره رو که رنگش هم سبزه و از توی پلیلیست هم میتونید سبد ساکورا هستش، سبد نیم دایره ساکورا رو پیدا کنید و بیسش رو ببینید. خب این از این. حالا و سعی کنید که اول بافتای آسونتر رو انجام بدید و بعد بیاین این باف رو انجام بدید. خب حالا بچه ها باید از داخل نوار بچسبید. نوار داخلی یه نوار بلند هستش و من گیره ها رو باز میکنم، قسمت داخل هم بیشتر چسب میزنم و پهن‌تر که بتونم نوار پهن داخلی رو روش بچسبونم. ببینید دیگه مشخصه از این خط یه ذره بالاتر چسبو بزنید، این لبه هم چسب بزنید. زیاد نمیخواد خیلی پر چسبش کنید. حالا چسب من اینطوری همین چسبو که دارید هدایت کنید به این قسمت ها به این صورت. خب به این شکل. حالا نواری که برای قسمت داخلی برداشتید رو داخلش بچسبونید و بعد کاتش بکنید.
این نوار رو هم از همون جایی که این نوار داخلی رو چسبون، از اینجا من این نوار داخلی رو چسبونده بودم اینجا، اینو میذارم که این خط نوارهای داخلی همه در امتداد هم قرار بگیره که بعدا اینجا لیبل بزنم. خب روی اون بافت هلالمون نمیخوام لیبل بزنم، اون قشنگه. دوست داریدم میتونید لبه اون بزنید دیگه، به خودتون بس. ببینید بچه ها من از داخل اینو مرتب میچسبونم و گیره میزنم. گیره که زدید بعد سریع اضافه چسب رو پاک کنید و اینو کات کنم یه ذره اینجا. ببینم بهتره که از قبل اینو اندازه بزنید، بعد نواراتون رو اسراف نکنید. من این تیکای نوار اضافه از بافتای قبلی رو میذارم برای این کارا، حالا یه 10 سانتی برام اشکالی نداره. خب نوارهای ساکورا خیلی بصرفه هستن و شما میتونید از اضافه نوارهاتون همه رو کنار بذارید و برای بخش تزیینی زیر دسته ها اینها استفاده کنید. خب بچه ها اینم از بافت اسکاندیناوی که خیلی دوستش داشتید و این سبد رو توی پیج من دیده بودید، همتون میگفتید تو رو خدا اینو به ما آموزش بده، ولی خب من باید چند تا آموزش بیسیک براتون میذاشتم که شما ذهنتون آماده بشه و بعد بیاین وارد این مدل بافت ها بشیم. خب اینو فعلا میذارم خشک بشه. ببینید بچه ها اینم از سبد خوشگلمون، جا قلمی خیلی قشنگه که حالا چون این گیره داره این طرف سنگین تر صافایی نمیسته. گیره ها رو زود بردارید چون که اگر چسبتون خوب باشه زود میچسبه، رد گیره ها رو نوار نمونه، حیفه. خب و اگر چسبتون یه ذره موند سریع پاک کن. البته این بیرنگه ولی خب بهتره که این بیرنگه چسبم روی کار نمونه. خب ببینید من به همین سرعت اینو برمیدارم، این چسبیده، تمیزش میکنم و بعد باز قابل استفاده است. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. بچه‌ها حتما این کانال رو سابسکرایب کنید چون فکر میکنم اولین کانال یوتیوب ایرانی هستم که دارم بافتای ساکورا بافی به این جذابی رو بهتون آموزش میدم. بافت‌های جذاب‌تر دیگه هم توی دوره‌های آموزشیمون داریم که اگر دلتون بخواد میتونید اطلاعات دوره‌های آموزشی رو از من توی پیج اینستاگرامم بگین. امیدوارم که دوست داشته باشین مدل بافت و عکس کاری خوشگلتون رو برای من بفرستین. خیلی دوستتون دارم.